سلام. سلام منم بالا. سلام. شطور شد موهای تنم هم سیخ شد. خیلی ویلکام به چنل لذت خیاطی. مقدمجو هستم. آیا از اینکه در فضای مجازی زندگی نمی‌کنی رنج میبری؟ شما رنج میبری؟ سلام. خوبی حسین آقا؟ قربونه شما. آقای حسین جوادی در خدمتشون هستیم. این کی بود؟ حسین جان یه ذره خود این کوکو بابا چیکار داره هر کی میاد میشینه اینجا بچه منو برمی‌داره. باحاله. پسر من که صحبت میکردیم ایشون بود. ولی داری یه جوری جمعش میکنی با اینا پسر و بچه و نه به جون خودم همه داستان شایعه داره. است این باور داستان نکن. داره. نه به جون خودم همه شایعه است باور نکن. ما که ندیدیم. اینه که بدی. همون هم نیست که خب نیست پسر وجود نداره. ناصر مقدمجو. حسین جان خودتو معرفی میکنی عزیز؟ من به نام خدا نه ببخشید حسین جوادی هستم. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. بعد تدوینگرم، فیلمبردارم، بنده منی دیلر. باز برم گاز برنگریم خراب دی. فرکانس زدیم رو توشست فکر کنم. حالا بریم ببینیم در مورد تولید محتوا اینا میخوایم حرف بزنیم دیگه. یکم بازش کنیم ببینیم چنده. به نظرت کسایی که حالا چه خیاطن چه آهنگر حتی اینکه شغل‌هایی دارن که فکر میکنن اصلا تو فضای مجازی مثلا کسی پیگیر نیست، خب آیا درست فکر میکنن که نباید بیان داخل فضای مجازی؟ کاملا اشتباهه به نظر من. چرا؟ چون دنیا داره میره سمت کلا همین جور چیزا. خیلی دارن این بحثو بازش میکنن. واسه ما باید درجا بزنیم فقط بشینیم نگاه کنیم. متوجه نمیشم منظور تو. ببین یه مثال بزنم. بگو. من یه دونه حالا ویدیو تو یوتیوب دیدم که یه ساعت سازه بود. خب کاری که میکرد چی بود؟ وقتی ساعت میساخت قشنگ کیفیت ویدیوش هم خیلی پایین بود. اینجور آدما رو من زیاد دیدم. معلوم بود که با گوشی رو گذاشته یه گوشه‌ای داره ویدیو میگیره، بعد اونو تایم لپسش میکرد میذاش تو چنل یوتیوبش. به نظر شما چند تا ساب داشت؟ خب این که داشت ساعت درست میکرد هیچ حرفی هم نمیزنه، فقط موزیک پلیه. هیچ حرفی نمیزنه. خب خیلی حوصله سربر میشه. فکر میکنم شاید مثلا 50 نفر از شما بیشتر داشت. 15,000 تا ساب داشت. 15,000 تا ساب داشت. یعنی 15,000 نفر نشسته بودن نگاه کرده شما بودن. فکر کنم 3,000 خورده ای داری در حال حاضر. آره. خب ولی 15,000 تا ساب داشت بدون اینکه حرفی بزنه. چه پولی در می آورده؟ حالا این یه نمونهش بود. من حتی یه دونه نونواه رو دیدم که ببخشید میدونی از یوتیوب چقدر داشته پول در می آورده؟ حالا اونایی که اطلاع ندارن یه تحقیق بکنن. یه چیزی حدود ماهانه بالای 2-3 هزار تا در میاره. $3,000. آره راحت، شاید بیشتر. این فقط وقتی اینطوری میشه پول در آورد واسه چی نکنیم. این فقط یه جنبش بود که میشه پول در آورد. این یه جنبه خیلی کوچیکش بود. ایده نو همیشه پولساز بوده. شما یه دونه متد خودتو آوردی، نو بوده، هیچ کس این کارو نکرده. درسته؟ اولین نفر شما بودی. دقیقا. چقدر ازش پول در آوردی؟ من فکر کنم الان که 3 تا باغ دارم، 2 تا 150 متری واحد نوساز دارم، یه دارم خونه خودمه، بعد ماشینمه، بعد کلی هم سرمایه گذاری تو کارم. کسی یادنه حاتمی بالا از زمان خاتمی. همه اینا ایده نوه دیگه. ایده نو همیشه پولسازه. دوره فرماندهی مغز منو نمیدونم بچه‌ها کدوماتون گوش کردین. تو کلاس 6 گذاشتمش. خب
دوره فرمانده مغز من در مورد یک موضوع خیلی جالبی صحبت میکنم. میگم که شما فرض کن که یه چراغ علایالدین پیدا کردی، میری اینجوری نوازشش میکنی، گوله ازش میزنه بیرون، گوله چراغ جادو، و آرزو میکنی، میگی تمام علمها و مهارت‌های دنیا رو به من بده. ولی خیلی دارک میشه، خیلی داستان دارک میشه. فکر کن همه مهارت‌ها رو علم‌ها رو داشته باشی، واقعا دارکه، ترسناک میشه نگاه کنی. خیلی جالب، حالا این که تخیلیه ولی اگه بهش خیلی جالب میشه. فکر کن همه این دانش ها رو اون گول چراغ جادو مثلا به من ناصر مقدم بده. خب بعد این علما رو بردارم، خب من دیگه الان ریاضی و علوم و پزشکی و فلسفه و تمام مهارت‌های اجرایی رو همه رو دارم، ولی برم مثلا توی واحد آپارتمان 5 متری درم ببندم، اونجا بیرونم نیام، یا اگر مثلا میرم بیرون با کسی سلام علیک نکنم، هیچکی منو نشناسه، من هیچکی رو نشناسم، هیچ ارتباطی برقرار نکنم. به نظرت اون علم من به درد میخوره؟ نه، به درد نمیخوره. اگر من خودم رو معرفی نکنم به جامعه، کسی میفهمه من چقدر دانش دارم، چقدر مهارت دارم؟ هیچ کس نمیفهمه، هیچ کس متوجه نمیشه. به نظر شماها حالا یه همچین آدمی میتونه به شهرت، به درآمد یا خیلی از اهداف دیگه‌اش برسه؟ نه دیگه. اگه کسی فکر میکنه غیر از این میشه، بیاد راهنمایی کنه ما رو از اشتباه در بیاره. غیر از اینه؟ درست. پس اینجا بحث ارتباطاته. ببین ارتباطات، خب چجوری بگم، فقط ارتباطات نیست. بعضیا خب فقط چی میگم، اصلا نمیدونم چجوری مثالش بزنم. خیلی عادت کردم مثال یه نونوا رو مثال بزنم، دوباره میخوام ربطش بدم به درآمد دلاری. یه نونوا داریم تو محلمون، صبح میاد نونواییشو باز میکنه و نون میپزه میده دست مردم، شب میره خونش. دیگه کار خاصی نمیکنه، صبح تا شب اونجا. خب شبم قاعدتا میرسه خونه خسته است، میگیره میخوابه. خب یه نونوای دیگه من توی یوتیوب دیدم. خب من خیلی یوتیوب اصلا خیلی بیشتر از اینستاگرام من توی یوتیوب دارم میچرخم. خب بحثای آموزشیشو اینا خیلی جذاب تره، هم تایمش بیشتره، هم بحثای مثلا آموزشیش خیلی بازتره. تو اینستا دیگه محدودیت هایی که داره خب جمع میکنه دیگه، اونجوری که باید نمیتونی یه چیزی رو یاد بگیری. یه نونوای دیگر رو دیدم توی یوتیوب، اینو بگم قشنگ میگی مگه میشه؟ خب من اینو نگه داشتم که وسطش بگم. اون اول میخواستم اونو مثال بزنم، گفتم وایسه یه چی پایین تر بگم. یه نونوای رو دیدم هر سری گوشیشو میذاش، بعد کیفیت ویدیوهاش چقدر باشه خوبه، از 144 تا 480 بود، بالاترین کیفیتش 480 بود. یعنی یه کیفیتی که با یه دوربین خیلی خیلی معمولی میشه اینو ضبطش کرد. من گوشی خودم همچین کیفیت بالایی نداره، قشنگ انگار مثلا با گوشی من گرفته باشه. این قابل توجه خیلی از دوستان که میگفتن ما تجهیزات نداریم. اصلا تجهیزات خاصی نمیخواد. رفتم ویدیوهاشو دیدم مثلا یه سری مثلا گوشیشو میذاش بالای تنور، یه سری اونور، یه سری اینور، گوشیشو میذاشه ضبط میشده، ضبط میشه، بعد اونو همینجوری مثلا یه ساعت از کل محیط مثلا نونوایی که چیکار میکنن، مثلا صبح میان چیکار میکنن، میخوام ببندن چیکار میکنن، اینا رو فیلم میگرفته. صداش هم صدای خود همون گوشی بوده، یعنی میکروفون خاصی نبود بهش وصل کنن. مثلا بیای یه رود 10 تومانی بگیری اصلا نیازی نیست، واسه شروع نیازی نیست. تو یه کاری استارتشو میزنی، اگه بهش رسیدی میتونی بری با پول همون تجهیزات واسه همون کار بگیری. خب از خودش پول در میاری، خرج خودش میکنی، اونطوری ضرر هم نمیکنی. یهویی بخوام من 50 میلیون بدم تجهیزات بخرم 100% ضرر کردم، شاید جواب نگرفتم. اون آدم به نظر شما چند تا ساب داشت؟ والا اون قبلیه رو که گفتی این همه آخه
دیگه نون پخته دیگه. خب یه نون پخته ولی 38,000 تا سابسکرایب داشته. مثلا میگم ما این همه رفتیم صف نونوایی وایسادیم، انقدر از حوصله سروری نگاه کردیم خسته شدیم دیگه. یوتیوب نمیریم بشینیم نون پختن که نگاه. خوبیش میدونی چیه؟ زبون نداره. 38 شما مثلا هنرجوهاتون خیاطن دیگه، درسته؟ بله. هنرجوهاتون خیاطن. وقتی یه لباس داری میدوزی فیلم بگیر ازش، بذار تو یوتیوب. یه چنل درست کن بذار تو یوتیوب به اسم خودت. هیچ حرفی هم نمیخواد بزنی. میخوای الگو بکشی، همونو فیلم بگیر بذار تو یوتیوب. هیچ حرفی نزن. بذار رو دور تون نه اصلا دور تون هم نباشه، همونجوری بذار، نه موزیک بذار نه چیزی. با کمترین هزینه گوشی تو بذار فیلم بگیره. نه تکه بده به اوتوت. فیلم بگیره. همونجوری بذار تو یوتیوب. ببین بهت قول میدم تا 4 ماه اگه روزمره اینطوری مثلا ویدیو بذاری به درآمد میرسی. اون موقع است که انرژی میگیری، میگی چه حرکت باحالی بود، من بهش فکر نکرده بودم. اون موقع به دلار در میاری به ریال خرج میکنی. ببین چقدر فرق میکنه. ولی وقتی تو لباسو میفروشی اون موقع دیگه میفهمی اصلا لباس فروختن سودی نداره واسط. خب من یه چیزی در مورد دغدغه هنرجوی خودم بگم. خب چون خیلی تعداد زیادی، فکر کنم بالای 400 نفر تو کلاس 10 من شرکت کردن. خب ولی تعداد خیلی کمی از هنرجوهایی که اومدن کلاس 10 من میبینم که تولید محتوای حرفه‌ای دارن میکنن یا نیمه حرفه‌ای. خب نهایت تولید محتواشون اینه که یه عکس میگیرن فقط از لباسایی که دوختن. اشتباه. خب یعنی از مراحل دوخت جیب، دوخت یقه، اینا هیچ کلیپی نمیگیرن، یا فکر میکنن اگر بخوان کلیپ بگیرن باید وایسن توضیح بدن، نمیدونم صحبت بکنن، ادیت بکنن، دوربین بخرن. نه، من بارها تو کلاس 10 گفتم نهایت هزینه شما یه دونه سپایه است. حرفتون رو قطع کنم یه چیزی بگم. من خب همون جوری که خودتون میدونی من واسه خود آقا مقدم کار میکنم، یکی از افتخارات ما. خب من یعنی درآمدم فقط از این نیستش که اینجا کار میکنم. خب من آهنگسازی میکنم، کار مشتری میگیرم، تدوین میزنم. البته حسین جان رپرم هستا، ترکاشو حالا بعدا معرفی میکنیم، میتونید برید گوش بدید و لذت ببرید. من کلاسای آهنگسازی رو داشتم میرفتم. من مدرک صدابرداری آهنگسازی اشتینبرگ آلمان دارم. بسیار. استادمون یه حرف قشنگی زد. برگشت گفت لازم نیست همون اول بری یه کارت صدای 20 میلیونی بگیری، یه میکروفون 10 میلیونی بگیری، یه میدی کنترلر 5 میلیونی بگیری، 2 تا مانیتورینگ 40 میلیونی بگیری. همه اینا نیاز نیست. من خودم واقعا همین کار کردم. 2 ماه اون موقع کارگر بودم، داشتم این کلاس‌ها رو میرفتم. هیچ مهارتی نداشتم، کارگری میکردم. من اصلا افتخارم میکنم که با کارگری رسیدم به اون جایی که میخوام. بعد برگشت گفتش که با یه دونه لپتاپ شروع کن. من 2 ماه کارگری کردم، رفتم یه لپتاپ خریدم. چقدر؟ 6 میلیون تومان. کل کارت صدا و همه اون چیزام یه دونه هندزفری بود. من یه لپتاپ 6 تومانی خریدم که هنوزم دارمش، هر روز دارم میارم اینجا. همون لپتاپ رو گرفتم 6 میلیون. یه دونه هم هندزفری گوشی من بود، تازه پولی بهش ندادم. تنها هزینه‌ای کردم واسه همین کار همین لپتاپ بود. با همین لپتاپ شروع کردم. ماه اول دیدم آقا 4 تا کار زدم، به 2 میلیون اومد تو حسابم. اون 2 میلیون رو رفتم چیکار کردم؟ میدی گرفتم. بعد همینجوری دیدم داره جواب میگیره، با پول خودش واسه خودش هزینه کردم تا تونستم جواب بگیرم ازش. ببین ذهن ما آدم ها یه جوریه، خب خیلی چموشه. خب وقتی ما میخوایم یک تغییر ایجاد کنیم، یه حرکت رو به جلو برداریم، ذهن خزنده ما که حالا تو دوره فرماندهی مغز من اینو کامل توضیح دادم، برای اینکه از زیر کار در بره میاد برات دلیل برهان میچینه. حالا کی میره هندزفری بخره، کی میره دوربین بخره، حالا باید بری ادیت یاد بگیری، حالا چی باید بگی پشت دوربین، حالا کی میاد نگاه بکنه، حالا اومدیم و جواب نده. خب ولش کن، چه کاری، همین کارو داری انجام میدی، ولش کن برو جلو دیگه. ذهن ما دقیقاً اینو به ما میگه. به خاطر همینه که معمولا ما شروع نمی کنیم. یعنی دوست داریم یه اتفاق خوب برامون بیفته
ولی جرأت انجام دادن اون کار خوب درست رو نداریم و این خیلی بده. مهم اینه که یه جا بالاخره شروع کنیم. یه بنده خدایی بهم یه حرف قشنگی زد، سنش هم از خودم پایین‌تر بود، حالا نمیدونم از کجا خونده بود ولی قشنگ بود، حالا جاشه اینجا بگم. برگشت بهم گفتش که وقتی میرسی یه کوچه رو اشتباه میری تو، میرسی به بنبست، نباید مثلا اعصابت خورد شد که چرا این کوچه رو رفتم و خوردم به بنبست، نشینی اونجا زار بزنی، بلند شی یه دیده دیگه‌شو نگاه کنی. تو اون کوچه رو رفتی، کوچه رو شناختی، میدونی تش بنبسته. خب یعنی یه بار اون اشتباهو کردی باعث میشه که دوباره اون اشتباهو نکنی. خب این دیدا خیلی متفاوته. بعد باید مثلا همون فکرایی که میاد تو ذهنت از دیدای متفاوت ببینی. 69 خب من این ور 69 میخونم، اون ور 96 خونده میشه. دقیقاً همین. درسته؟ حالا این کوچه بنبستا رو افرادی مثل من و حسین جان رفتیم و تمام اون پیچ و خما و بایدها و نبایدهاشو میدونیم. همونطور که میدونید یا اگه اطلاع ندارید الان دارم براتون میگم، تیم لذت خیاطی در مورد تولید محتواهاتون پشتیبانی کامل داره براتون. همین که بخواید تولید محتوا بکنید، همین که بخواید راهنما داشته باشید که چطوری تولید محتوا بکنید، یعنی کار کوچتون هم انجام میدیم. همه جوره دستمون بازه، هر جوری که بتونیم کمک بخواید مستقل بشید، خودتون این پروسه رو جلو ببرید. کلاس 10 ماه هم آموزش تدوین توشه، هم فن بیان رو داریم، هم سناریو نویسی، تبلیغ نویسی، کپشن نویسی، تمام الگوریتم های فضای مجازی مثل سایت، اینستاگرام و شبکه‌های دیگر رو ما کامل داخلش آموزش دادیم. آموزشش هم مجازیه، از طریق سایت میتونید بشینید و ویدیوهاتون رو نگاه بکنید. دیگه چه امکاناتی از این بهتر که شما هر کجای ایران که باشید هم میتونید به آموزش دسترسی داشته باشید، همین که دیگه دغدغه اینا ندارن که آقا من تو روستا زندگی میکنم، شهرستان ما کوچیکه، من نمیتونم بیشتر از ماهی 5 میلیون در بیارم. فضای مجازی که مرز نداره، حد و مرز نداره. دقیقاً یعنی اون نونوایی که شما داری میگه کجا زندگی میکرد؟ ببین اصلا نونوایی الان روستا رو مثال زدی، اون دوتا رو فکر کنم تو اینستا هم ویدیوهاشو دیده باشیم، میرن تو بیابون مثلا استخر رو اینا درست میکنن با چوب. آره. خب دوتا روستایی تو هندن، بفهم 25 میلیون سابسکرایب دارن. انا اون بیاد بگه من توی روستا تو هندوستانم، کی منو میبینه؟ من اینجا مگه چقدر آدم هست که بخوام پول در بیارم؟ ولی خب اصلا من خودم نمیتونم حساب کنم 25 میلیون سابسکرایب یعنی چقدر پول. خیلی پول میشه، من خودم بهش نمیتونم فکر کنم. اون چنل رو 1 ماه به من قرض دادن، آخر عمرم دیگه کار نمیکنم. اون 1 ماه درآمدشو بدید به ما. میخورم و میخوابم و کیف میکنم، هر روزم بره میخورم. فکر کنم سردرد گرفت دیگه. من برم دیگه. من محمد داداش موتور رو برده پلار. خداحافظ. در رفت کلی می‌خواستم ازت اطلاعات بگیریم حسین جان، ان شاءالله تو برنامه‌های بعد. ممنونم که همراه ما هستید. امیدوارم که هر برنامه‌ای که ما داریم براتون برگزار می‌کنیم یک سری سوالات، چراها بیاد تو ذهنتون و دنبال جوابش باشین برای رشد و پیشرفتتون. خوشحال میشم کامنتاتون رو بخونم که تغییر اساسی توی محتوامون بدیم. ممنون از همراهیتون. خداحافظ. ممنون.